سلام. خدیجه سلام، خوش اومد. خوبی؟ سلام. مامانم شب سحری جلو شبم وقت نداشتیم تو سحری نخست عزیزم روزم و مامانم روزایی قبول باشه. سلام ممنون، دست در نکنه. من و روزم نوازی خانم من میخوام خانم پراتوری ماه رمضونه و همه بینندیلم مبارک بگم. انشالله ماه خوبی بویسی همه ما مسلمانان. انشالله که بتریم در کنار هم روزه بجریم. من خب مریض هستم، مریض مینو نبا روزه بجرم ولی ده نیترم قبول کنم. لام دیروز نانستم که ماه رمضان شروع بیره به خاطر که نه تلویزیون دارم نه سواد دارم، هیچ کسی هم وهم نکبید. دیروز روز خوری کردم، معذرتی خوام. ولی امروز روز اجرافتیم. زینب خانم من با ما روز اجرا هر کاری که نگم ولی یه سی بخنیه ریسته. ماه مبارک رمضان و همه مؤمنان مسلمان مبارک باشه انشالله. ماه خوبی بویسی هممون. من و روزم ماما یعنی خانم مامان تو باید بخری سیسه بچه‌ایت نیتری تا الان 9 سالت نیکنه عزیزم. میگه باید به سن 9 ساله‌ای دوباره روزه بجره. سن تشریف 9 ساله‌ایه. باید 9 سالت کنه بعد روزه بجره. یا خدا یه نمینه داخل دهنه چه سیفه. ماما روزت رفتم نه سنی خواهم روزم باید روزم هم چلا گنجشتی میگی چرا گنجشش کن؟ چلا گنجشتیش یعنی چی تا ماما؟ یعنی سحری چه بریسته نباید غذا بخری تا اذان ظهر. اذان ظهر چه خریدی دیگه نباید بخری تا اذان مغرب. باشید ها؟ الان بخرم؟ الان اذان نگفته میخوای بخری؟ اذان بگو نماز بخونی. تمور داری؟ من شبنه من صبحی نماز نخوندی با من. ده تمور آوری باید هست هیچ شنگه نه عزیزم سایه من داخل می رسید یه لیچه آوردم بید یمان میده باش بناس اینا مامانو نماز خود اول من نماز خودم بعد کبرا بخواست مامانو من دخواستم ولی خیلی تاریج بی خانه پلاتون نرانزه کنم. الان ما رمزونه باید بخت داشته باش چه سحری بخوام بریستم ای ترسان بودن شو خیلی تاریجه ایران. ماما در باز کن تا تاریج سردی بویه الان کن تو کن ترس خیلی بر کن تو بشین مامان تا عمر علی باسل بونه بشونم. خانم پلاتا ویزا کارسیم ندانسی؟ نه ایشی بیم نگو امروز. خانمه پراتنم میگه خورده کار چی چردم آقای سنپورم خیلی خورده پیره تو اصاب باید برم شوه مادر بزرگی پیل بخت همونه اینه وصلی که نیانه کاشتی چه وصلش کنه تا هم برن باسل بشونم. ماما من دوست ندارم آن روز اولین بار مونه چه روز اجرافتیمه اولین روزمونه باید اینطوری بگذارونیمش عزیزم. الان زینب سکن این نخ داخل مغازه بردم سید بله بعد خیسی بخری خیسی برای مدرسه بخیر شد برای همین الان میخوام بخری بخیر عزیزم نزلیات رو نیجم ماما چلو گنده شیش کنم بخیر توری چلو گنده شیش کنم بخیر یکیش باش بازم چلو گنده شیش گفتم یه چلو گنده شیش درمش مال میخنم بعد زونی خرم
نماز نمیدونم آره بردار. اینجا اینجا آب نصف میکنم برم کورو در خونه گفتن نه آب نبر گفتم مثلا همه ساعی ازالان نشیمو نو بیرم حالا ایره ها ای تانچه همه بزرگه همه ده زاین نانم چه آبیا یعنی شیر اوی چه یای سکنه ترسم شش بیفته 3 ماه رمزونه داخل وسیله نوچه بشورم آیتی حالا اگه برم خونه همسایه بیارم ولی وقتی آب میمتا هست از این همه راه بری خونه همساینا هم گفتی ده 3 روزی آبشون قطع شده نمیاد. این تانچ بزرگش این حالا آب دارن وگرنه همساینا آب ندارن. حالا این دفعه شروع مادر بزرگی گم عجب رازی بی چه دیگه مصرفی کنم عجب رازی نبیم خانم پراتوی بخشی بله میگم می خانمی چه دیروز رفتین خونه شو کار کردی خب چه بهش گفتم اگه تونستی خونه برام بزن این خبری نشد ازش صبح که میخواستم بیام بله بهشون گفته بودین شماره خانم پرتو دیگه دیروز شماره منو گرفته بود صبح یه SMS اومد برام ولی نمیشناختم بار گفت که به فاطمه خانم بگو پرسیدم داخل روستا هم رفتم ولی چون اینجا روستاست من خودشون خیلی بچه اینا که دارن نمیتونن مهاجرت کنن برن جای دیگه شهری یا جای دیگه پیدا نشد گفت بهشون بگین شرمنده ولی پرسیدم گشتم پیدا نشد خونه ای چه بخواین خالی بمونه نیست یعنی هیچ فایده نداره که بخوام برم دنبال خونه بگردم نه گفت اینجا هیچ فایده نداره چون خودش پرسیده بود دیروز از همه نه سکنم دیروز حالا که مادر بزرگ نریبی چقدر آسایش داشتیم چقدر آرامش داریم
درست بخون. نه ماما. میخوای بتونه پنکنی رو برای کتابت بیاری بخونی؟ نه. برادر دادم. من باید برم ماما. تگی ندارم. زینب بری؟ بیا برو بتونه بیا بتونه رو بخون. همیشه باید زد بچشی ماما. بری نه عزیزم. ماما همیشه باید زد بچشی. این دست رو دخیل کنه. این کتابت بیا تا خانم پلاتوس. تو کن دفعه. او بتونه منی رو. بس گوشه. ماما پخنیا. ماما خود درس مرس ندارم. برای تا خواندنی چی دوری خوب. خوندنی که دارم. ولی نه اوتینا. باید یاد بگیری مامان راه همه چی یاد بگیری. نمیدونم اونو. چطور تعریف کنم این فرشه؟ همین. دیگه بگیرش کنم. ماما من میخوام که چک کنم. خب بیام برم زورو نوادار مولی نبرو. همون نبرو. برو همون رو نبرو. حکمه چه میکنی؟ برو اون رو نزد. خونه مادر بزرگ. ماما دشویی رو. چیته؟ ما باشو برای وسیله دوباره ها در هم میکنیم. ما میخوام اونو نبرو. نه بذارش بیاره عزیزم. برو بالا برو اون طرفش. برو اون طرفش بستن دستو بیا این طرف. اتنم اونو نبرو. مادر بزرگ بازم یادم کنم. من خطا تصیف نکن اونیه بشورمه زینب. خطا تصیف نکن روی.
ماما چه کنی؟ ایرنا رفتم مکو خطر این مکو زدی مکو زینب مکو من روزه هم بیام خواستیم اون دهنم روزه هم باطلی بود تاخم خواهش نکردم دولن نکردی؟ نه زن شو که بیاد یه راحتی نداره خواهش برایش نخوبه برای خوبه نفس نمیام بالا ماما در هر جا رفتم در گردم دستم ما خاطری منزل رو به در رسوندم خاطری بازم تو سندن اومد سندن یه تونه میگه رفتم بزن بره ایشالله تو میخوایی نشد من هم سایه بزن شو تابلا بزن شو تابلا ماما نگاش کن خیلی تمیز از مرشید ارزان دامن زینب خب سیده هیچی نرویم برن داخل مغازه من باید نه عزیزم این خبره مدرسه ده ماما باید چیانده خب من الان میخوام برم این رای کنم روی مدرسه برن داخل مغازه خود گوزه و مثل بیانسی افطار درست کنم ماما الان منم مچه روزه من این کردم چرا گندشتی کردم با تا اندو الان زورو بود من قضام خریدم داره باید تا ستی رسته و بینه دست چی کفنی تیرست موز و بینه خواهیم برات بگید چی کنم ریچم چای بشونه ها؟ چای دم کرده چکار کنم؟ شبا چون میخواد بخوابه بهشون بمال بس سفره که نه بس کفنه زور تیر چیا تیرش طوری بوده خدایا شد خدایا بخون قصه سیمی مامون مسلمون عزیزو خب ماما در بسته چندی گفتی سر من پچون ماما منی این ماه باید همیشه دعا کنی خب من سر من پچونی بچوندی چم سر من پچونی در بچوندی سنم دهنم زن باشی ماما نقاشی دارم یه نگاش کن چاش کنی نگاش کن فقط قشنگه خم چشیمش این قد قشنگه چی نبود وا یه نخوام چشیمم دیگه وا بیا اشتباه یه نگیششون دیبار شنجه پس من اونم بچش دو چشی داری استرایایی آیا سرای چی
فرما. یا الله. یا نه سلام خوبی؟ سلامتی؟ یه خورده لباسن یه بنده خدای دو مویوری میدیم مردم. بفرما بیا داخل. ممنون رسیدنت. سلامت. خوبی؟ ممنون رسیدنت. خوبی سلامتی؟ ممنون سلامت. بیا بشین تا چند تا بچه داری؟ مو 4 تا بچه دارم. دو تاش مدرسه یه شنبه کارگری الان نمیره. بخمیو. دو تاش هم مدرسه پنجشنبه جمعه الیانته. ما یه چند تا همسایه داریم چند میترسیم بیایم. سی همسایه‌تون میخوای بری؟ باشه فلان یارم سیت و نورو با همسایه تو خونه میشکنه نارم فقط یه آقای پراتو که میچه میکنه میره من چه دو زنی چرده بیرون چرده میگه بیابونی خمته اینا زندگی کنم دو تا بچه من چی برام مدرسه آقای پراتوری برشون مدرسه دستش در نکنه خیلی ممنون آقای پراتوری خیلی به درد هم میخورن آقای پراتوری نبو مثلا ایتران زندگی کنم خرجی همه تیم آقای پراتوری ده حالا گویه خیریه داخل شهر به تا بروید حالا من گفتم بیام تیتون اترین که مچون کنید 4 تا بچه دارم باشه چشم پیش کنه نارم چون که مچون کنید بشین تا ما چه نه ممنون عزیزم دست دارم زینب چه دیدن نیری؟ نه اما سلام میرم یارم هستی خودتون هستی همسایتون دست در نکنه خیلی یه بایشون رو تقسیم شکنین سی دست در نکنه ممنون سلام ای بخشی تمام برام خواهش آمده با بچه بازی کنی؟ ها؟ براتیش نباشی بیچش یه براتیش نباشی بیچش گوشت‌خواه نامینه نوبردم اینو سیبتیل خود اینو نباسی همسایه دست در نکنه لا ماه مبارش رمزونه و تن تبریک که مبارش بشالله خود ماه خوبی داشته بود ممنون دست در نکنه همترین کار خیلی کنی چی نخی بایسی همسایه دست در نکنه خیلی ممنون دست در نکنه سلامت بوی خیلی ممنون خانم سلامت بوی یه بالاخره اینو نه یه خیلی ایده یه پخش کنین سی مردم شاعر سی مردم چه واقعا وضعشو خوب نیست دست در نکنه خیلی الان همین ممنون ماه مبارش رمزونه خیلی خوبه دست در نکنه بخشی من تنفسم زیاد نیسته خسته ببینیم نه. سنجون بیریم مخمره هم مشکل داره به این خاطر نیتم زیاد نه زور بزنم نه نیتم زیاد انشالله خوبی خب بشین ممنون عزیزم دست در نکنه اگر روز نیستی تا ایتایی درست نه کنم دست در نکنه خیلی ممنون سلامت خب کانوری ببخشید آقای پراتوی تلفن چون آقای پراتور کنید حالا هر کسی بی همسایتون یا داخل کار کسی هستی واقعا نیازمنده باشو بگو اطلاع بره چه بتونی میره و ما باشه دست در نکنه خیلی ممنون سلامت خیر خداحافظ باشه خانم خیلی ممنون خدا سلامت عزیزم سلامت خیر سلامت باشه جوان باعث خوشحالی چند تا بیری من خوبه خانم پراتور خدایا شکرت خدایا زینب چند باید چند ما رو بود برای مدرسه این خیلی تو خون ماکسی درست کنم بخیری برای ها؟ باشه تو خون ماکسی درست کنم با اون دهن نبایم بوش نگاه کنم ماما میخوام میخرم میخری؟ من گفتم درست نکنم؟ نه تو مامان تو نیتی روزه بشری ماما تا الان او میوه با چش خردی در روزه باطلی باطله باش خارج کناسید؟ باش کن تو یه دونه کناسید باشه؟ یه روزم باطل شو هم اندور روزه باشه شو دوباره به سهری با مبری سوزه بشه
نگهبانی سرودی ای سرودی نگهبانی حضرت خوب بود. Primeiro vai grande. Ele vai exato. Certo. Uma coxinha da banda. تو زینب بیا عزیزم برو به نون تا بخیر بسم الله کن نون تا بخیر ببرم. ماما نتونی خیلی. نه ماما پرمخ روزه هم روزت باید افطار بخرم. روزت باطل کن. نیا گوی ماما فکر نکنم. بریز عزیزم ولی و اینو نظام کن ولی خدا تا بخیر خبره مدرسه همین الان. ولی بیل کنه استانه دارم. ماما بلش کنه الان دیرتی بویه دیرت چه میاد؟ دیرتی بویه خب بلش نگاه کن ماما قشنگه. خیلی قشنگه عزیزم یه چی دارم تو همه چیز قشنگه من افتخاری کنم چه تو دورمی مهم نیست چه کسی بخواه به نظر برسی تو یا بگه تو خوبی یا بری میخوام افتخاری کنم چه تو دورمی عزیز دلم ماما چقدر یه خود چیزی فقط خیلی دور فهمیده ایه ماما یه چیزی میشه تا یه دونه عزیزم گفتم یه میخری یه دونه درست شده چقدر باری چه تا دو بخیر بسم الله کن بسم الله الرحمن الرحیم خدای محشم چه روزم باطل عزیز دلم نیتری روزه بجوری چرا من ندونم دختر بزرگیم خب تو 9 سالت میکنه باید 9 سالت کنه خب 9 سال میگیره نه عزیزم تا الان تازه خیلی اون سائقه من 8 سال ایران 8 سال و سیرمون 2 سال دیتری روزه بجوری 2 سال بود او بیا میخریدم Zeinab bia. بیا بیا لباس بپوش خبره ندسته عزیزم لباس بپوش سلام خوبی مادر؟ منتظره خوبا بیری که رفتی داشتم حالا با خلام کرد چی دنبال دوست اسلام ویش که سر بخت خانده اومم اشیا خانی هم خامه خسته بیرون نمیدونستم من نگفتی هم ده باتی مرم حالا تبال من نیوی این مرم بات نه نیوی زینب بیل واسه تپوش خبر من دسته ماما اومد میسیم
نه بسیم ولی مثل زینب بریز همین دو و یه پا یک نه یک زینب وقتی بهتی گم بریز یعنی یه بار بهتی ماما گم ایگان باشید یعنی چه؟ بریز همین قشنگ الانی بریسا یک دو سه چهار ولی برو تبدی برو هرچی میخوام کنم بچه باید دردسر منو بکنید نه دیرتی بویه خیلی ماما دیان نیا بوی الان از آن ایگو انا از آن هم نیگو یه خراب کردی را مادر باشه حیث خرابش نه مادر بسو بتایت هی کچه خیلی داری ها راش چی؟ مادر بزا اذیتت نکنه نه عزیزم مادر بزرگتون داره بیا شاشتم پوش ایگان تو زرابه تکو بلیو چیدی مثل انزا زراب داره بکر ما پایتا بلیو شو کنیه من دوستم جوراب کنم من جوراب آره داخل مدرسه زرابه تدراری بلیو شو کنی ها دوست ندارم مثل این زراب کنم ما پایتا به تیه بلیو شو کنی زیبو دیره تو بی زیبو ماما هیچی نیست و باید کنه پاچش کنه نیه خواه پات شو کنی ولی باز زیبو خواب پاچشو کنه میرم خوش بوده ماسترون بردی کنه مادر بزرگتری چه مادرم ما گوید مادر من گناه دار مادر تو بریز نه بریز بیا امی سامانو یا الله ماما کار رفتی من برام تا برام باشه نکن خوشت تا کار دست بده الی اینجا کار درستید نه برمش مدرسه ما برمش بوش وقت منه راستش ایسی خانمه شو رفتی مرزه و این خدیزه خانم زیاد چه دیسی یا لان خیمه بریش برمش خدا حافظ مواظب خود بو عزیزم ماما ها اوز اول چون بازم اضافه اومد برسیم تو خانم خواب باش بیشتر رنجیت میکنه خب تی خدیزه زر مرزه کنی باشو برا دیرتی بو عزیزم بسم الله که برا خدا حافظ مادر بزرگ گم همزه زنزه یه خورده پیر به تنسا سی بر پیر برق یه خورده پیر به تنسا سی پیر برق نصف پیر کون به تنسا این چند رو به کارجری یه خورده کارچه لامه چرش گفتن تو برق خاموش کاری کردی و برق ندارم پیر برق وظیفهش بود بریزی میخوام ها تا حمزه ایرون نومده راست پا چیز رو تطیره هر خیلی بودم یه خواهم ازیت بود خب مزندان محنزه چی بچه داره بود خیلی اون نوری داری جست 7 ماه 8 ماه 9 ماه بود چه خیلی بچه داره بود سوچ نوویز بیه بود یعنی تعرف حسابت سن یعنی مثل کنم حرف حسابم اینه که یا خود به دست خود برای زنی بیا ببنزه یا هم نیری شنبه خونه برای در تا زن تا هم زن اومده یه زنی بزرگ اون سیش برنه یعنی تعرف دینه یعنی تیهی سنو میکنی فقط سید به صداری بنه جو به صدا نیابو ها هم زن الان
بدبخت زبونی اولمه ساعت پیه مرده بود این خواهی بسید دست بجره مادر تخت دین راستی بود ولی وضعیت تازه هم سنان خوب نیست چه بخواد بسه دوری بسه زد کنه بخواد تازه نزد کنه همون بینندی علموی مردم تو شخصیت زبونی الا پینه و بیده اوسا تینا من بگو من بیایم رضایت برام هزای زنی بسونه اوسا زینه بیا داخلی خونه من زینه تا منی خونه زندگی کنیم باید بسازی تو نه میتوری نیترم میتاری؟ نه نیترم تریم خاله بایشم تا تو برای هر داخل بر میره هنچه برای من دنبال خونه هیجردم بر رفتم سپاردم ولی خونه نیرم بر دیگه به بیشتری من اذیت نکن مثلا اذیت نکنم نیخوام چه اذیتت کنم الان ماه رمزونه نیخوام چه سینه آزرده کنم یا ناراحت کنم در چه تمی کنم چه گویسی به سر ناراحتم سی چه به صدا بیاد الان ما دل پامله و گورو بتن یه ساله سیره بدبختی بس روش نبود بلو دوست داری اما آخرش بخواه بچه داشته بود تا بچه دانی بود نه روی داندور تو نامت بیایی نه بچه داری بود مادر تو با این وضعیت ایمان تو برین تلویزیون بعدشم می ایره طوری نیست خیلی من فقط هدف دینه چه می ایره برم ایرم هر زای بو ایرم خم دور میم لطا آرمی یا برای پیش داندور مانیزه کن نه بچه داری بود بچه داری بود باشی اگر نه بود هم خیبره و دست خراب زد ببینی میز الان بدری رفت من الان زینب رو مدرسه تا برن دنبال خونه بجردن با خانم سری هفت میگرم سرهای چرا بزنی در برای خود برای اگر نامه دانداری که بیا به صدا نو یه زنی خود به هنزه نیایم این ریکسه کنم مادر بزرگ نیایم شاید هم مال مبویه شاید هم اصلا مریضی مبویه به صدا نبویه حالا تو برای دانداری بکن نه پیلی دانم نه ایتران دانداری کنم نه هم بچه خواهم همی دوباره من بسمه بچه تیم میخوام تا نوه خیلی طوری میرن الان با خانم پلاته رن داخلی دی جردام و دیمونه اگر کسی اتاقی دام خیلی میرن کارجری کنم میرن هزینه شهیدام بنه زندگی کنم تو چرا درگاه خلا نمیری؟ اومای رفتی خلا چی اولاد دار و طالت زونی برای دانداری که تا اولاد جیده مادر من همون چه هنزه خوشگو شاید مشکل هنزه خوشگو هنزه مشکل چه داره؟ هنزه مشکل داره اگر مشکل داشت اصلا هم نیسته دیگه ما در بخوام مشکل دارم زن چی میخوام منیتون زن بر منزه منیتون باید زن دست تا خر داشته بویم شاید یه زنی نوه اوسته و بی آبرویی و ناراحتی منیخوام ته هنزه برام نخوام هنزه من ناراحت کنه نه منزه ناراحت کنه اون زن قرار شیدان چه هر چی تو بگوی ها رفتار کنه نه منیتون آخرش هویه بویه آخرش تو هنزه بچه خیلی دستو بود دستو به صدانی بویم مادر یا بلکن میخوام یه آسایشی داشته هنزه چی بویم بچه داشته بود هم انگاری تره من میگم هنزه به صدا نوه با بچه میاری که خیلی زن بیا کرد رو تو پوشنده ای حرف بزن میا اذیتم مکن طوری نیسته ما رو را دنبال هونه جردم بجر نیرم همین زنم میرم به این که بیامون 100 ساله زندگی چردم از این بچه میرم همون داخل کاید یه کلبه سنجی درست کنم خمیشیرم نه نخوبه خلا خشش نیا میگم اول خود بره خطا داندروی که شاید خلا چی بچه داره هیچی نه چه برند داری کنم تا الان برق ما رمزونه برق هم بالا اصلا ما خاموشه ما خاموشش نچه اون خانم چه الان داره پیل برقی دیگه من جرمه به کار پیل وقت هم میدم تا ایران چه روزی بویه نه من چه میتونم وقتی ره وقت مصرفی چه چه روزی بویه بویه همه او زن چه همه شما کارش بسون بچه خانم اپراتور تا آسیش بزنش بزن شما مخستوان نهارم چه بخوام برم پیل بزن من حساب من حساب نهارم من میترم خیلی بزن شخص خنام همون زن خمون ولی اگر هنزامه مادر بزرگ نرید در علمی یه حرفی بزنیم میبینی خطی گو ایره بره یا زن بر من هنزه یا ایره بره میگه راشه قبولی کنم میگه خم دوار من نزاد برم ایران قبول که چه برای داندروی که نه من میخوایم
اومه نو بینم نه بیدی نه هم همون خرز یکی ناسی خم دورم هنزه یه زنی بسون یه بچه بیار من دست هردی تو نیخوام خود برمی هونه زنده یا سیخت صبر ای زنی هستی همزه پدر ای دوار برو بزار چو بیا ادعا که دیگه من دوار میخوام رو مشی شناسنامهش من شناسنامه می زش بگه راستی دورم ما تری مانه شو بود و تمام دوری نیست مادر به هر دفعه بهانه اوری بام دعوای کنی هر دفعه یه طوری بام رفتاری کنی انگار چون من برده شانو نگاه اصلا عروسی نچدم با کسی نگاه برده رو ببینی نه ما ناراحتنی که من هیچ هم کاری نداریم فقط این دتارا رو تقوی کشه نه میروم ایران قولی که من ایران هنزه همچین اومدی ایران چه سواجه چه نو بود من هنزه با هم ناراحتی داری میگم تو قبول بکی چی یه زنی بی محضه هر جد منی خونه زنده میدونم باید زنده ای کنم مادر تیتری شاید یه زنده بیاورده با تو زنده بچه اون زمان یه چی 7 تا 8 تا زن نیستن خب من نیتم یه اتاقیه جناب علی 15 تا زن نیستن یه اتاقی من اتاق سیخون اینش که ماسی زینه چه دانسی همزه بله بچه هم صحبت کنم میگم خونه نمشه بینید 16 تا زن تامشون زنده کنم من نیخوایم می ایران به هنزه هم خود بگو بگی چه پیشنهاد فاطمه دان چه زن برد فاطمه یا ایره واسه یا زن یا ایره بره یا زن بره محضه ببینید یه ساله دیلش میخواست تو دوری بره نیستی. یا میگی حرف ما بزن. خانم امپراتور تو هم شاهدی اجازت همی خیلی واسی هم میره تشون یه خیلی با من همراه می بیا همراه سنپور میره واسی نه همراه شما میام اگه همراه می خیلی بیای واقعا خیلی من حمایت کنی باید می بیای من ممنون تشکر کنم ولی من نیتم بیشتر از این ایرو زار خارا بود نیتم الان من باید برم یه دوریه یه دارمش یه بچه مادر همسایه به خدا قسم یه همسایه 3 زن نیسته همین الان پیش زیر پا خود یه زینه من ایروسی لباس ده 4 تا بچه دارم میرم رفت زن نیسته و چه من رفتم داخل بیام با 4 تا بچه تر زندگی کنی من باید چی نیتم بچه داره خیلی غذا بچه نه ایشا مادرت همه تون همیطوری سکو او بدبخت تازه اومد بی همی رو اومد یه دو لباس برسی بچهلش خوب بدبخت هم آره گمون کو بیا اونو من همین رد زوز یه همه آره خدا میرش مرتاضی میرش دیگه زن نیسته میرم من نیترم با یه زنده سب طاقت داشته بویم مادر به مریضم نیترم اون زن زلیش ایران چه هرچی تو بود نه تو خطر هم باید دستمو زنی تا البته کسی نستراق دوری کسی ندونی قبلا نه همین حرف لزیج زن مری هست کسی نکست من الان مادر من الان میرم داخلی روستای جردان به جمع خونه و جیر مومه بهتر قیاسم داخل یه خونه زندگی کنم کارجری کنم میدمش دیگه خونه و جیر نیایست که از رفتنی که نمیزاب بشیر قبول بکن نه تامه از این میره دختر یه نیاستم مادر دوری نیترم التماسش کنم بخوام میخوام یه ذره او مصرف کنم تیه با تو زنی مثلا برق بالا هستم خاموشی کنی هر دفعه یه دویستن میدروش هدف من فقط همین چیگم به صدا رو بود خود دونی بکرت خود دونی بکرت مکرت بری کنم میرم خورخون بشی کنم میرم طوری نیست الان ایره نیسته نه نه طوری نیست یه خورده اساسا تمیرم همیره سیختون هیچ سیتونه هنی برم هیچ یه بالشی یه پتو برم سیخم دورم اساسی چند هیچ سیتونه نی برم دقیقه هم پیش کنی هیچ سیتونه برم خود هم بیام همیره شاهد بود چه فردان یه وسایل یه شو کنیسو بگوی همزه فاطمه برده شد من وسایل میخوام فقط دیگه قبول بکنی تایه زنی بیم همزه من لازم من روزه تایب نماز من بخونم برم زنده ای که ایران داخل یه روستا اینی جردم یه بنده خواهی زایم ایگم زیاد خود فیلم مکن مشتاق تن نیستم وقت مستنده خان زن رو مکرون چیه بچه می دستش بسال یه چم نخنده بودو پس دیوه ترد کو بسه چی خلا هم براد مباره چش دلتی خواه دلینی خواهم بزا بر یه زمان اما میگم زیاد این نیستم چی دو قبول باسم بکن یه صورتی کنی یه زنی ها یه از بچه یه زحمت چشیم حلال همزه خوش نه برای خیلی این زن یه بچه یاره هر در ساعت خودتو میتونه بونش میخوایم بره میخوام دونم خواهم زنده میخوام رو این فکر کنم
میخوای چه تصمیم فیلم بجرو چه تکنم میخوای فکر کنی از زایده بهتر بده دیزا یه رام اینه هنی آسان اصلا انت قبولی کنی خواهی براتوری هر بله یاسی زنده ایم تصمیم میجره زنده ایم میگه زنده اونه نه تو باید یه زنی بدی و هم زد با کو زنده ای منی دارم یه سنم بیان هی آزادم کنه ازیتم کنه نخواهی براتو تانماز بکنم هر سنم نیترم روزه چه انسان تشنمه خیلی سر در جرفتمه برای داخل روستا جوانه نیرم زنی بردارم میرزانم و کویه زایدم من داخل یه خرابه زایی میرم نمیستم اقام مزنم برای یه زای بجه صادم باسم استجاب قبول باش فاطمه قبول باش خدایا به حق اونها که پیش تو رو داره خدایا به حق من حسن من حسین دی زنده ایمان و خیر بخیر کن تو خوبش کن ای خدا ای پروردگار ایمان در بزرگت و بخیر خیر بیار الهی آمین الهی شکر یا رب العالمین الهی شکر الهی شکر صلی الله خدایا به حق من حسین تیکم چیه رحمی و حال ما بکن ای خدا ای خدا یجدا و یگانه ودان همه برس ودان هم برس الهی آمین یا رب العالمین
خبرن افتان تا افتانه بدی برام کنم سراغ بخونه زای بترم کسی زای تیم میده یالا سلام خواستم کنم ایره هونه ایتی زارن دیسته بریم ما والا به قرآن مدید خموان چند تا این جام هست هرچی خوابی داشت یعنی که زارن نبره اینی چه هونه بریم ما نه بشیم یه توی یه میوه بخواه هرچی هونه خوابی داشت یالا سلام خاله خوبی؟ سلامتی؟ ممنون سلامت دست در نکنی بخشی منم زانه رو یه زای تو کشکلوی بریم متای چند وقت من زندگی کنم چرا شدم تو ما خمو انجامه نمیده هزاره صابون نمره ایدو صابون مورد هم کامل کتا هزاره نشینی؟ خمو هزاره نشینی حالا یکو اینه بلری زایی کسی نه سراغ نروری تا برم نه زانه نبره خمو هم صابون خابون مده صابون نمره دست در نکنی بخش دست در نکنی ممنون نکنی کنی نه خمو هزاره هم Yala. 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 کسی نیرو؟ سلام خانم سلام خوبی؟ خوبی سلامت سلامتی؟ سلامت ببخشی اومد میره و دنیا اونه جوان یک تو کشکلوی انباری بود سی بود زاره منش بشینم والا چرا شمیدم تو؟ مخا از یه اصلا چم خمونه ایمونیت یعنی زانه نوری یه نه زای بخواه. کشکلوی تاقی برینمو؟ نه والا زانی سه عده ایدیم تو خب پایره سراغ نوری منو میده ایرو تا ایده اصلا به جیه دیا سیسه تا وجیان اصلا ایمونیت چم خشونه زانی سه عده ایدامت خاله کنم بیا خدا بشین چرا شدم تو؟ کاری کنم چرا شمیدم؟ بگم به خدا بازدت باس اصلا زانی سه زان خشونه انی عده ایدامت از یه اندا و جیه نیا خاله تاخته مجد خانم ایرو زای جیه نیایی الا زبون تن روزه خسته بری فعلا تا بریم اجی در جیر تو میریم ازایده این خرابی لیره خونی بیرون نه آمش رو زنده کنم اینجا چند روز پیش من سر کار بیرم شد میخوام نیستورم میخوام اینجا چی این سر بزنم داخلش داخل زندگی کنم سکنم کامل اوی چشنه بهتری نزدم با تا بیام همین زای چند روز به دست این مادر همزه تا یه زای بزرم بیام همین خانه چطور؟ باشه حالا تا برو تو زینب بیاد زینب مدرسه بیاد دستی شو بیام همین زا شو بیام چیش کنه بیرون باشه دست زنه
يعني نفس الشيء طب رأي صاصلة ذاكرة خامة برضه زينب يا برا ne meyri olsan hani ne var? Ne خورده اساس کنم یه بتوتی بتولی امزان خشنی برم خدا وسیله خانم چه داشتم باسل بعد دردم کنم یارو افتر اصلا نبی کنم ایرو باستم یستانه نه خوبی بس ایزان بیو چیفت دی باسل تترام نمو چیفت سيتي ماما لا سيتي با لا تترام نمو چیفت لا تتطوي لا شو نمیدونم الان مادر خودش براتون میگه زینب ماما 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 دیگه روز نمیتونم تحمل کنم سلام بابا زینب ماما لام طائره نتم کنم سيتي قبل كوينك بيت عايزة تدومي بعد الندى ماما زینب طائره بره میخوام میری بره سيتي بابا سیکن برقم بالا اصلا خاموشه هیچ اصلا هر روز یا با مزرگی کنه هر روز یه حرفی زنه خب ماما هر روز یه جپی زنه هر روز یه جا بیزنه هر روز تو گذشتش کن ماما الان میریزیم الان یه زای دستم الان ما رو سرگی کنیم دادا برنم بیارم تو تاریخ بنام برو یالا حالا زهرا حالا خوبی؟ فرما خوبی؟ حالا سلامتی سلامتی. ممنون سلامتی چه خبر؟ شاش برقم داره یا؟ نه بخرم نمی‌بیایی آه من بخلاف شرابت خیلی سخته من چند روزایی بیازی تو نمیتونم چه بیفتم آه به روز میرم باید چی کنی اگه؟ هیچی نه نیده با سر اساس سنه ما خیلی بریم زهرا بریم کلو؟ خیلی بریم ولی کل عزیزم گیتای تینی میخوایم بریم فاطمه برای کوین دای گوچه زهرا من میتونم باست فاطمه تمام سال میتونم باست فاطمه تمام مسئله داره من یه روز نمیتونم دیگه صرف کنم یه روز میدونی شما را گفتم میکنی فاطمه برده در وسیله همزه خشن فاطمه بخلام لا میگم میره تنیره تا اینی دارم وسیله بچو کی گم نه تا برام زهرا فاطمه ایگون برده داره برای کوین دا میتونم باست اومده میخش بیتیلی ترگویی لا زهرا اومد بهش بگو اینی خواهدم باید بجرد یا دنبال فاطمه هزه آن آراتی بود بعد برگنا داره اینی خواستن دنبال میگی فاطمه خانم بمون تا آقای سنپور بیاد خودش میره تصمیم میگیره تا بیایی میخوایم من یا روز مادر همزه گته فاطمه دخلام گه تا پسرم ایره نیست یا بسر در نه، بخیر تا یا همزه هم بیای. بیای خب. برش من نیتونم زهرا خانم من نیتونم با فاطمه. هاگوی با این زندگی ویل کنم کو ورد بای مادر نه، بزرگ فاطمه برام میخوام برم فاطمه نمیتونم برای کوین دارم این مسیدی الخمن این مسیدی الخمن مسیدی همزه نیستن فاطمه یه وقتی هوا خیلی مسیدی همزه سرده منی برم شو میگه برای خیلی برای کوین دای گوچه میدونش که مادر بزرگ همزه شده منی برم شو این هم باید برم فاطمه به قشتون بیا در بشو کو من نیتونم زهرا نیتونم الان زمان روزایی مثل تو افطار درست کنم مثل تو یه غذای درست کنم مثل تو پسشون بریستم یه چی درست کنم دیورم تو الان من خواهم نقشش بنویسه تو بنویسه نیتونم برم یه جایی حداقل یه چی درستی میسوسه یه فاطمه تو که بیا تا برم نمیخورم کنم نه نیتونم
ورده فاطمه هم بيت كو ورده يقوم بيت كو ورده فاطمه قلت خراب تشوف ورده زهرا فاطمه تنصيب میتونم زهرا فاطمه میتونم خراب مني بيت تو نه تا مسئله مزن کنم این برام فاطمه يقوم ما دي بيت تو خراب بيت مره بلش کن ما نبيت مك اصلا نخواه متى همسه بیای من خیلی نه هم نه خاطرم مادر بزرگ اصلا حرفش ازه فاطمه ده خراب مره بلش کو متى همسه بیای ورده با خدا نیلم نیره بس دام روزه نیلم نیره ورده برای کوی دامایی بس همین نیستن مای گوزی نه فاطمه نیل کی کن تو خدا نیتونم بیت اصلا زهرا فاطمه نیتونم انا ری منه بجی این سفر ری منه نیتونم بجی اصلا ستن دیتونه بجا انا اکسرای جرمی اید ورد دست خونه یا ایسی چی کسه شومه دخل ناران مکه خود میخوام برم خون دور نزف کنم فاطمه ببین میخوام هنزه از همینه پرست بیا همین همین میخوام هنزه بیام تا هنزه نومری خوام برم